شهر دوشنبه واقعا هم با منظره‌های دلفریب، مکان‌های تماشا و باغ‌های فراغتی زیبا مورد توجه مهمانان ساکنان پایتخت قرار گرفته است. سفر امروزه ما در نمایش به باغ نوبنیاد کوروش کبیر صورت می‌گیرد. این باغ در ناحیه شاه منصوری پایتخت در نزد بینای تئاتر دولتی، اکادمی اپرا و بالت برام استاد عینی جایگیر است. اصلا اینجا پیشتر هم باغ فراغتی موجود داشت، ولی به طلبات زمان معاصر آنقدر جوابگو نبود. این باغ 7 میلیون سال 2019 با اشتراک به واسطه سرور دولت رسما گشوده شد. در اساس سفارش پیشوای ملت در اینجا میدان فوتبالی خرد، کورت تنیس، میدانچه‌های دیگری ورزشی از قبیل تنیس روی میز، نشستگاه‌های با نقش و نگار ملی آرافته ساخته شدند. مساحت باغ کوروش کبیر نزدیک 5 هکتار را تشکیل می‌دهد. کوروش کبیر نامگذاری شدن باغ نو نیز به سبب نیست. کوروش کبیر اساسگذار و شاه استقلال هخامنشیان میباشد. نتیجه های دوره اول فعالیت کوروش این بود که هخامنشیان به اقتدار بزرگ صاحب گشتند. تدبیر از نفسازی باغ جهت آبادانی و باز هم زیبا و جالب گرداندن سیمای پایتخت کشور به راه مانده شده است. اکنون خواهشمندان میتوانند به باغ توسط 22 درآمدگاه خرد و 4 درآمدگاه کلان که 2 تاش با فواره‌ها آرایش یافته است وارد گردند. در دو طرفی باغ آمفی‌تئاترها با فواره‌ها ساخته شدند که برای گذراندن مراسم‌های فرهنگی آماده می‌باشند. غیر از این برای گشت و گذار و استراحت ساکنان و مهمانان پایتخت 4 عدد میدانچه استراحتی، 2 عدد گلگشت با فواره‌ها و 90 عدد نشستگاه‌ها ساخته شده است. برای دلخوشی کودکان 4 میدانچه بازی با نصب تجهیزات مخصوص مورد استفاده قرار دارند. در مساحت 1640 متر مربع 3 عدد میدانچه ورزشی برای بازی‌های فوتبال، والیبال و تنیس روی میز ساخته شده‌اند. روشنی باغ را بعد شام زیاد از 900 چراغک روشن‌دهنده برقی و 6 مجموعه روشن‌دهنده‌های گالوگنی تامین می‌نمایند. « 5700 عدد درختان بوته‌های همیشه سبز کیپاریس، مگنولیا، فاتینیا، سمشید، پیختا، تویا و غیره زیاد از 40 نمود که از دولت‌های اروپا از جمله ایتالیا، اسپانیا،
франсия, олмон ва ҳолланд ворид гардиданд ба ҳусни боғ латофати махсусро зам менамоянд. غیر از این شماره زیادی گل‌های گوناگون رنگ مفصلی شناخته شده است و مساحت 20,000 متر مربع باغ سبززار کرده شده است که سیمای باغ را باز هم زیبا می‌گرداند. میتوان گفت که استراحت ساکنان و مهمانان پایتخت در باغ کوروش کبیر خوش و خاطرمان می‌گذرد.